سلام دوستان، وقتتون بخیر. من اومدم بالاخره با اتمام این کت زیبا، همونطور که بهتون نشون داده بودم کت نیمه رو الان کامل شده رو در اختیار شما قرار میدم. همونطور که قول داده بودم کتم رو کامل کردم. قسمت پلیسه در واقع کت بلندم رو به اتمام رسوندم و قسمت مانتویی هم که توی آموزش بهتون گفتم اگر دوست دارید به چه صورت میتونید ببافید. آموزش و دوره پر از تکنیک و روش هستش که شما نه تنها میتونید روی این کت این تکنیک ها رو اجرا کنید، بلکه روی هر مدل دیگه هم که در واقع ببافید میتونید اجرا کنید. از بافت چارتخوانی، بافت لباس، اندازه‌گیری ها و دونه گرفتن تا دوخت در واقع قسمت بالا پایین سرشونه، تمام نکات داخل دوره گفته میشه و شما میتونید تا وقتی که در واقع تخفیف برقراره با قیمت خیلی مناسب این کت رو آموزشش رو دریافت کنید. پیشنهادم این هستش که با این قیمت و پر نکته و تکنیک و کلی در واقع ساعتی که من وقت و آموزش برای این کت گذاشتم با یه قیمت مناسب بتونید تهیهش کنید، چون واقعا این کت شما هر جا هم بگردید نمیتونید این کت زیبا رو در واقع آموزشش رو پیدا کنید، چون این کت کاملا همونطور که همیشه تکرار میکنم قسمت دو تیکه جلو، قسمت حلق آستین، قسمت یقه و حالا سردوشی ها، دوخت ها، همه کاملا متفاوت و تکنیکی هستش.